دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون، کانال بهار عسکری، و من بهار عسکری هستم و باعث افتخارمه که توی این کانال آموزش‌های بی‌نظیر و یونیکی رو در اختیارتون قرار میدم. خیلی خوشحالم که قرار این جامدادی بسیار کیوت و بامزه رو بهتون آموزش بدم. خودم خیلی دوستش دارم، خیلی بامزه است. اینجا 2 تا دکمه بافتنی هم داره که 0 تا 100ش رو براتون ضبط کردم تا آخر آموزش رو ببینید و ببینید که چطور این بافت انجام میشه. ازتون خواهش میکنم که این آموزش رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوبم دریافت بکنید، به خاطر اینکه من برای این ضبط آموزش ها بسیار زحمت میکشم. این آموزش رو شروع کنیم. اگر تا الان کانال رو سابسکرایب نکردی، همین الان سابسکرایب کن، چون مثل آموزش های قبلی آموزش های بی‌نظیری در انتظارت هست. برای شروع با قلاب شماره 3 و نخ مکرم کتان 2 سوزن من استفاده میکنم. 39 تا زنجیره میزنیم. خب به این ترتیب این زنجیره اول هست و 39 تا زنجیره باید بزنیم به این ترتیب. خب بعد از اینکه 39 زنجیره رو زدیم، از زنجیره دوم شروع به باف میکنیم. خب میایم توی زنجیره دوم اینجا، خب و اولین پایه رو میبافیم و اولین پایه رو مارکر بذارید به این ترتیب. خب و باید غیر از این پایه 36 تا پایه دیگه ببافید، یعنی ما باید 37 تا پایه ببافیم. این اولیشو بافتیم، 36 تای دیگه میبافیم تا برسیم به آخرین پایه و پایه هامون پایه کوتاه هست. ببینید 1 2 3 4 5 تا همینطور ادامه میدیم تا برسیم به این پایه آخر. 37 تا پایه بافتم و توی این آخرین پایه 3 تا پایه میبافم. ببینید 1 2 و 3. کفی که داریم حالت بیزی داره، برای همین اینجا 3 تا پایه میبافم. این نخ رو هم محکم میکنم و این سوراخ رو میبندم. حالا این طرف ببینید توی این پایه که بافتم میام توی این پایه این طرف زنجیره ها به این صورت و 36 تا پایه میبافم. ببینید روی تصویرم براتون نوشتم که راحت باشید. 36 پایه باف میزنم و توی پایه آخر 3 تا پایه باید ببافم به این ترتیب. ببینید در انتهای این رنج ما 79 تا پایه داریم. خب من 36 پایه میبافم تا برسم به این پایه و توی این پایه آخر 3 تا پایه میبافم. اینم که ابتدای رنج هیچ. در انتهای این رنج 79 تا پایه خواهیم داشت. اینو ببافید. به انتهای رنج که رسیدم، همونطور که خدمتتون عرض کردم توی این زنجیره 3 تا پایه میبافم که معادل افزایش 3 تایی هست. خب حالا میخوایم رنج 2 رو شروع کنیم. میام بست میزنم به اولین پایه. خب به این صورت اولین پایه رو بست میزنم، بست رو میکشم نخشو که محکم بشه، یه دونه زنجیره میزنم و از همینجا شروع میکنم رنج 2 رو باف زدن. طبق دستوری که براتون روی تصویر نوشتم 37 تا پایه میبافید ابتدای رنج. ببینید 37 تا پایه تا این قسمتی که افزایش دادیم تا اینجا 37 تا پایه رو باید ببافید. دونه دونه توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه پای کوتاه میبافید به این ترتیب. 37 پایه. به این قسمت که میرسم توی هر کدوم از این پایه ها، یعنی این 3 تا پایه توی هر کدوم 2 تا پایه میبافم. 3 تا افزایش داریم. توی پایه اول 2 تا، توی پایه دوم هم 2 تا پایه میبافم و توی پایه سوم هم 2 پایه میبافم. من مارکر نذاشتم، شما میتونید این قسمت افزایشی رو مارکر بذارید. خب حالا از این طرف 36 تا پایه میبافم. خب این 3 تا پایه آخری که افزایش داده بودم، این 3 تا پایه اینها، این که بسته هیچی، 1 2 3، توی اینها هم هر کدوم 2 تا میبافم. خب پس 37، 3 تا افزایش 36 و در انتها 3 تا افزایش و این هم که بسته. بست میزنم به این قسمت. در انتهای رنج 2 85 تا پایه داریم. خب من این قسمت رو هم میبافم تا اینجا بهتون میگم و بعد بستش رو هم میگم و بعد میریم وارد رنج 3 میشیم.
به انتهای رج 2 که دارم میرسم این 3 تا پایه رو همونطور که گفتم باید افزایش بدید و در انتهای این رج چون 6 تا پایه اضافه شد میشه 85 تا پایه. رج 1 79 تا پایه داشتیم. خب ببینید اینو همونطور که گفتم این بستیه که زدیم و روش پایه نمی بافیم. خب شما میتونید از بست‌های مخفی که قبلا بهتون آموزش دادم که یک نمونهش رو توی آموزش کلبه براتون گذاشتم استفاده کنید. ببینید وقتی میخوایم بست بزنید این حلقه بست رو خیلی کوتاه بکنید، خب که بست ریزی در نهایت داشته باشید. یه دونه زنجیره میزنید و پایه اول رو توی همین پایه باف میزنید و برای ابتدای رج 3 مجدد 37 تا پایه میبافید تا برسید به این قسمت، این 6 تایی. 37 تا پایه ابتدایی رو بدون افزایش میبافیم. یه دونش رو بافتم و 37 تا رو باف میزنم به این ترتیب. به این قسمت که میرسم اولین پایه رو افزایشی میبافم، پایه بعد تک، افزایش تک، افزایش تک و این قسمت 3 تا پایه اضافه میشه. بعد از اینکه این باف رو انجام دادم 36 تا پایه اینجا میبافم و از این قسمت ببینید بعد از 36 پایه اینجایی که افزایش دادیم این 6 تا افزایش تک، افزایش تک، افزایش تک و در انتهای این رج هم 6 تا پایه اضافه میشه و 91 پایه داریم. این قسمت رو با هم ببافیم. ببینید این قسمت افزایشه، یعنی توی این پایه 2 تا پایه میبافم و بعد اینجا پایه تک. توی این قسمت 2 تا پایه بافته میشه و اینجا یه دونه پایه تک. اینجا 2 تا پایه بافته میشه و توی پایه بعدی هم یه دونه پایه تک میبافم. خب حالا بعد از اینکه این باف رو انجام دادم 36 تا پایه میبافم، بعد میام پایه 37 افزایش تک، افزایش تک، افزایش تک و بعد بس میزنم به ابتدای رج و در این رج در انتهاش 91 دونه پایه داریم. انتهای رج 3 که رسیدم بست رو زدم، یه دونم زنجیره زدم و میام اینجا پایش رو میبافم. برای رج 4 37 تا پایه کوتاه میبافید، بعد افزایش پایه کوتاه، افزایش باید 5 مرتبه این کار رو تکرار بکنید. خب بهتون میگم این قسمت به چه صورت هست. توی این رج ما 10 تا پایه اضافه میکنیم. پس اول 37 تا پایه کوتاه ببافید برای رج 4 ابتداش. خب برای رج 4 37 تا پایه‌اش رو بافتم و این قسمت افزایشش یه مقدار متفاوت هستش، پس دقت کنید. خب ببینید اینجا افزایش میدم، یعنی اولین پایه توی این قسمت بعد از 37 پایه افزایشی بافته میشه، یه دونه تکی. خب این کار رو باید 5 مرتبه تکرار کنم. افزایش تک، مجدد افزایش تک، مجدد افزایش تک، افزایش تک و در نهایت افزایش و تک. پس این کار رو ما باید 5 مرتبه انجام بدیم. این طرف 5 تا پایه اضافه میشه، این طرف هم توی این قسمت 5 تا پایه اضافه میشه. خب بعد از اینکه این 5 مرتبه رو باف زدیم اینجا 34 تا پایه میبافیم تا برسیم به بخشی که باید 5 مرتبه افزایش و تک رو باف بزنیم. توی رج‌های قبل ما اینجا 36 تا پایه اگر یادتون باشه میبافتیم، ولی توی این رج چون که ما 10 تا پایه افزایش داشته باشیم اینجا 34 تا پایه میبافم. ببینید 1 2 34 تا پایه ببافید. خب بعد از اینکه 34 پایه رو بافتید ببینید افزایش تک، افزایش تک، افزایش تک، افزایش تک و افزایش و تک. 5 مرتبه افزایش و تک رو اجرا می کنید و در انتهای رج 4 101 دونه پایه خواهیم داشت. بعد از اینکه بس زدیم برای این رج هم بهتون بگم که دیگه خیالم راحت باشه همه رو یاد گرفتید. ببینید اولین پایه رو که توی همون پایه بس زده میبافیم 37 تا پایه میبافم. خب 37 تا پایه برای ابتدای رج به این ترتیب بدون افزایش. پایه رو که بافتم میام اینجا افزایش میبافم و توی پایه بعد تک رو میبافم. خب این پیچ میخوره اشکالی نداره، بعد بخارش میدیم. خب مجدد افزایش تک،
بعد افزایش تک 7 مرتبه این کار رو تکرار میکنید. 7 تا افزایش اینجا داریم دیگه، درسته؟ 7 تا این طرف پای اضافه میشه و 7 تا این طرف و توی این رج ما 14 تا پای اضافه خواهیم داشت. خب ببینید بچه ها، طبق دستوری که براتون نوشتم این قسمت رو 7 تا پایه‌ای که افزایش میدید با افزایش تک 7 مرتبه تکرار میکنید. بعد توی این قسمت پایه میبافید. خب بعد میاین اینجا مجدد افزایش تک 7 مرتبه این کار رو انجام میدید و در انتهای این رج 115 تا پایه خواهید داشت. خب بعد از اینکه این رج رو تموم کردید از پشت این رو میذارید، کفی تموم میشه و یه بخار بهش میدید که از این حالت در بیاد و بعد از رج بعد ما وارد بافت دیواره میشیم. پس این رج رو طبق دستوری که براتون روی تصویر گذاشتم ببافید، بخارش بدید و بعد با هم ادامه باف رو انجام خواهیم داد. بعد از اینکه من کار رو بخار دادم، خب میخوایم رج بکلوپ یا لوپ پشتی رو باف بذاریم که وارد دیواره بشیم. خب من میام توی همین پایه‌ای که بس زدم توی لوپ پشتیش، ببینید توی لوپ پشتی قلاب رو وارد میکنم و پای کوتاه میبافم. پس این رج توی لوپ پشتی انجام میشه و باف میخوره و توی هر کدوم از این پایه ها باید یه دونه پایه ببافیم و در نهایت مجدد 115 تا پایه خواهیم داشت. ببینید این لوپ پشتی باعث میشه که باف به طرف دیواره هدایت بشه. خب این رو که بافتید در انتهای رج بست میزنید و رج 7 8 9 10 یعنی 4 رج رو شما بدون اینکه افزایشی بدید باف میزنید توی هر کدوم از پایه ها، پایه کوتاه. فقط این رج هستش بچه ها که توی لوپ پشتی اجرا میشه، اون هم به خاطر اینکه بافت کفی از بافت دیواره جدا بشه. رج 7 8 9 10 بدون اینکه افزایشی بدید توی پایه ها به صورت کامل مثل قسمت کفی باف میخوره، یعنی اینکه لوپ جلو و پشت اینجوری روی قلاب میفته برای اون 4 رج. خب شما اون 4 رج رو هم ببافید. از رج 11 ما کاهش ها رو داریم. این بافتی ذره این حالتی به طرف داخل قسمت های بالاش هدایت میشه و فرم خاص خودش رو داره. برای همین من رج به رج روی تصویر براتون می نویسم بافتو و شما طبق آموزشی که من در اختیارتون میذارم و همچنین پترنی که روی تصویر نوشته میشه بافتو به راحتی میتونید انجام بدید. دوستان نازنینم، ما یه گروه رفع اشکال هم داریم. اگر دلتون بخواد عضو گروه رفع اشکال بشید، در حال حاضری که توی مهر ماه 404 هستیم میتونید عضو کانال گروه رفع اشکال بشید. هر سوالی دارید اونجا بپرسید و از تک تکتون میخوام که این آموزش ها رو و همین ویدئویی که من براتون ضبط کردم رو فقط از طریق کانال یوتیوب خودم تماشا بکنید، چون این آموزش اختصاصی برای کانال یوتیوبم ضبط شده و حتما از طریق کانال یوتیوب خودم این آموزش رو دریافت کنید. اگر جایی دیدید که بهار عسکری داره این آموزش رو گذاشته، بدونید که من این آموزش رو اونجا نذاشتم و رضایت قلبی ندارم که آموزشم جایی گذاشته بشه بدون اجازه من و حتما این مسئله رو مد نظر داشته باشید. خب من این باف رو میزنم، رج 7 8 9 10 رو هم 115 تا پایه تو هر رج میبافم، برمیگردم و رج 11 رو با هم میبافیم. خب دوستان نازنینم، من این 4 رج رو بافتم، رج 7 8 9 10. حالا میخوایم از این رج کاهش انجام بدیم. خب زنجیره ابتدای رج رو که زدم باید بیام و 36 تا پایه ببافم. پس ابتدای رج 11 ما 36 پایه میبافیم به این ترتیب. ببینید دونه دونه توی این پایه ها به این ترتیب 1 2 3. اگر سختتون بود پایه اول رو حتما مارکرش رو بذارید. به این ترتیب من 36 پایه میبافم. 36 پایه رو که بافتم بعد میام کاهش انجام میدم، 2 تا پایه کوتاه. خب کاهش یعنی 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و 6 مرتبه این کار رو انجام میدیم. ببینید من بعد از اینکه 36 پایه رو بافتم میام کاهشی که انجام میدم به این ترتیبه. قلابو توی لوپ جلویی پایه بعدی میکنم، دوباره این شکلی قلابو
وارد لوپ جلوی پایه بعدی میکنم، نخو از توی این دوتا لوپ در میارم و به این ترتیب دوتا پایه شد یه دونه پایه. خب این کاهش رو که انجام دادم، بعد میام 1 و 2 پایه میبافم. دوباره میام کاهش دوم رو انجام میدم به این ترتیب. خب این کاهش رو انجام دادم 1 و 2. 6 مرتبه باید این کار تکرار بشه. کاهش، دوتا پایه کوتاه، دوتا رو انجام دادم، دوباره کاهش و 1 و 2. خب مجدد کاهش 1 و 2. ببینید از اینجا من شروع کردم 1 2 3 4 تا کاهش انجام دادم، کاهش 1 و 2 و 6 تا کاهش رو باید انجام بدم، کاهش و 2 تا پایه کوتاه. خب بعد که این کار رو کردم 31 پایه می بافم. خب ببینید اینجا 31 پایه می بافم و در انتها میام 2 تا پایه کوتاه می بافم، یک کاهش، 2 تا پایه کوتاه، یک کاهش، یعنی با 2 تا پایه کوتاه شروع می کنم، بعد کاهش میدم و 6 مرتبه این کار رو انجام میدم. من 31 پایه رو می بافم، بعد آخرش رو هم بهتون میگم. خب بعد از 31 پایه میام یه دونه پایه کوتاه، بعد یه دونه پایه کوتاه و بعد کاهش. به خاطر اینکه بچه‌ها کارمون چرخ نپیچه و بد نشه، اول این طرف رو با پایه کوتاه شروع میکنیم. ببینید پایه کوتاه، پایه کوتاه و کاهش، به این ترتیب پایه کوتاه، پایه کوتاه و کاهش. و توی این رج 6 تا پایه این طرف، 6 تا پایه اون طرف کم میشه و 12 تا پایه کاهش داریم. یعنی ما رج 5 6 7 8 9 10 115 تا پایه داشتیم. رج 11 با این کاهش هایی که انجام میدیم 12 تا ازش کم میشه 103 پایه. خب بعد از اینکه این رج رو تموم کردید، بستش رو زدید، رج 12 13 و 14 بدون کاهش انجام میشه، یعنی هیچ پایه کم نمی کنید، فقط دونه دونه 103 تا پایه میبافید. اینطوری بافتتون یه مقدار قد میگیره. پس 3 رج شما بدون کاهش بافتتون رو انجام میدید به این ترتیب. ببینید من این رج رو که کاهشاشو انجام دادم، میام به ابتدای رج بست میزنم و رج 11 تموم میشه. خب رج 12 13 و 14 تو هر کدوم از این پایه های دونه میبافید. در انتهای هر رج هم باید 103 تا پایه کوتاه داشته باشید. خب دوستان نازنینم، من بافتم و تا اینجا انجام دادم و آخر رج 14 من 103 تا پایه دارم. میخوام رج 15 رو شروع بکنم. یه دونه زنجیره میزنم و 35 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 35 تا پایه کوتاه میبافم. 2 3 35 تا پایه. 35 پایه رو که بافتم میام کاهش انجام میدم و 2 تا پایه کوتاه، کاهش 2 تا پایه کوتاه و این کار رو 5 مرتبه تکرار میکنم. ببینید یه دونه کاهش میبافم و 1 و 2. خب این اولین بخش بود. دوباره یه دونه کاهش میبافم و 2 تا پایه کوتاه. این دومین پارت، کاهش 2 تا پایه کوتاه شد 3 تا، کاهش 2 تا پایه کوتاه 4 تا و کاهش و در نهایت 2 تا پایه کوتاه. 5 مرتبه این کار رو انجام میدم. بعد میام 28 تا پایه میبافم. خب 28 پایه رو که بافتم میام 2 تا پایه کوتاه، کاهش، 2 تا پایه کوتاه، کاهش، 2 تا پایه کوتاه، طبق چیزی که روی تصویر براتون نوشتم و 5 مرتبه این کار رو انجام میدم. 5 تا اینجا پایه کم میشه، 5 تا اینجا و 10 عدد پایه ما توی این رج کاهش خواهیم داشت و 103 تا پایه میشه 93 تا پایه. خب رج 15 رو که تموم کردید بچه ها، رج 16 17 18 93 تا پایه میبافید بدون اینکه کاهشی انجام بدید. پس تا رج 18 بافتو انجام بدید. من روی تصویر
پترن رو براتون می نویسم که راحت باشید. توضیحاتم اگر گوش بدید. و ببینید بچه ها این بافت از اینجا به بعد دیگه صاف میشه. اگر یه ذره اینجوری کج و کوله میشه میتونید بعداً بخارش هم بدید، ولی از این رج به بعد دیگه کم کم شروع میکنه به صاف شدن بافتتون. میرسیم به رج 19. توی رج 19 بعد از اینکه اولین زنجیره رو زدیم 36 تا پایه میبافیم به این ترتیب. ببینید دونه دونه این پایه ها رو میبافم و 36 تا پایه میبافم. خب توی این رج ما 6 تا کاهش داریم، یعنی 93 تا میشه 87 پایه. حالا من این 36 تا رو میبافم تا اینجا. 36 پایه رو که بافتم بعد میام شروع میکنم به کاهش دادم. ببینید یه دونه کاهش انجام میدم و بعد 2 تا پایه میبافم. 1 و 2. مجدد یک کاهش و 2 تا پایه کوتاه و سومین کاهش رو هم انجام میدم. ما اینجا این طرف 3 تا کاهش داریم، یه دونه کاهش و 1 و 2. خب بعد میام 33 تا پایه میبافم طبق دستوری که روی تصویر براتون نوشتم. بعد 2 تا پایه کوتاه کاهش، 2 تا پایه کوتاه کاهش، 2 تا پایه کوتاه کاهش، 3 تا کاهش هم اینجا انجام میدم و در نهایت آخر این رج 87 تا پایه داریم. خب رج 20 21 و 22 یعنی 3 رج مجدد 87 تا پایه خواهیم داشت که قد کار بیشتر میشه. خب ببینید بچه ها بافتمون اینطوری هستش. خب میرسیم به رج 23. توی رج 23 باید 37 تا پایه کوتاه ببافیم. بعد از اینکه این باف رو انجام دادیم کاهش انجام میدیم 2 تا پایه، کاهش انجام میدیم 2 پایه. اینجا 2 تا پایه کاهش پیدا میکنه، این طرف هم به همین صورت 2 تا پایه و توی این رج ما 4 تا پایه کاهش خواهیم داشت. پس من این 37 تا رو میبافم، کاهشش رو هم بهتون میگم که جای سوالی نمونه. 37 تا ببافید ابتدای رج. خب 37 پایه رو که بافتم میام اینجا کاهشش رو انجام میدم. ببینید این کاهش رو انجام میدم، بعد 2 تا پایه میبافم 1 و 2 و مجدد کاهش انجام میدم به این صورت و بعد 1 و 2 تا پایه میبافم. خب حالا این طرف 34 تا پایه میبافم، بعد از اون 2 تا پایه کوتاه کاهش، 2 تا پایه کوتاه کاهش و در انتهای این رج 83 تا پایه داریم. خب رج 24 25 و 26 بدون کاهش 83 تا پایه بافته میشه. پس این رج رو که تموم کردین 3 رج هم طبق دستور بدون کاهش باف بزنید. خب میرسیم به رج آخر کاهش و رج آخر این کیسی که داریم باف میزنیم. خب ببینید بچه ها برای این رج ما 38 تا پایه میبافیم. رج 27 هستیم. خب 38 تا پایه میبافیم. 38 پایه رو که بافتم یه دونه کاهش میبافم. خب این یه دونه کاهش رو که بافتید بعد 40 تا پایه کوتاه میبافید و در نهایت هم یه دونه کاهش دارید و در انتهای این رج 81 عدد پایه کوتاه خواهید داشت. من تا انتها میبافم، قسمت بست مخفی رو هم بهتون میگم. بعد نخمون رو باید قطع کنیم. این کار رو حتما بخار بدید که صاف بایسته و مرتب بشه و بعد میریم برای قسمت لبه کار یا فلپ کار. خب بچه ها ببینید این تیکه رو 41 پایه باید ببافید و بعد کاهش رو انجام بدید. من گفتم 40 پایه، اشتباه گفتم. خب نخود در میارم، یعنی آخرین پایه و اون کاهشی که باف زدم رو دیگه اتصالش رو انجام نمیدم، نخود در میارم و سوزنم رو ببینید بچه ها این پایه رو رها میکنم. پایه اول رو که همیشه بس میزدیم میام توی پایه دوم و اینجوری سوزن رو وارد این پایه میکنم و نخ رو میگیرم میکشم و باید سوزن رو توی لوپ پشتی این پایه که نخ ازش در اومده اینطوری وارد کنیم. خب به این صورت و بعد نخ رو بکشیم. خب به این صورت اینجا
این حلقه که ایجاد شد به جای اون پایی بود که ابتدا رها کرده بودیم. و بعد این نخ رو لابلای بافت خیلی تمیز مخفی میکنیم که حالا این سوزن من یه ذره درشته، باید یه سوزن کوچیک‌تر بردارم. لابلای بافتم مخفی میکنم. بعد این کار رو باید حسابی بخار بدیم. میبینید بچه‌ها یه بافت این شکلی بهمون میده که حالت اون دهان قورباغه و اینها فرم خوبی بگیره. خب من این رو بخار میدم، بعد میام قسمت فلفش رو بهتون آموزش میدم. دوستان نازنینم، بعد از اینکه بست رو زدید، ببینید اینجا رو ما بست زدیم. خب و این خط بست ما هستش به این صورت و ما میایم طرفی که خط بستمون دیده نمیشه، یعنی این طرف رو میخوایم و این قسمت لبه باف رو انجام بدیم. خب کاری که میکنیم این هستش که این باف رو ببینید از وسط تا میکنید، از وسط گوشه و 39 پایه اینجا باید توی لوپ های پشتی باف بزنیم. خب ما 81 پایه داشتیم دیگه، درسته؟ 81 پایه 39 تا این طرف برای قسمت فلپش در نظر میگیریم. خب که همونطوری که گفتم از این قسمت که تا بزنید به این صورت باید شمارش رو انجام بدید. خب حالا من این رو الان مشخص میکنم، ببینید این گوشه رو و 39 تا از این پایه ها رو در نظر میگیرم برای بافت قسمت فلپ. خب اینجا فکر کنم اولین پایه باشه که توی لوپ پشتی باید بافت بزنم. شمارش رو انجام میدم: 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 37 38 39. خب اگر اینجا باشه خیلی گوشه میشه، پس من میام و این طرفتر شمارش رو انجام میدم. پس ببینید باید این قسمت رو تنظیم بکنید. خب که این قسمت که تا میشه 39 تا پایه توی قسمت وسط بیفته. حالا یه دونه پایه این ور یه دونه این ور رها شد اشکالی نداره. پس من 39 پایه رو میشمارم. ببینید 2 4 6 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 39. این 39 پایه. خب اینطوری ببینید. بعد اینو من حتما تا میکنم، یه بررسی مجدد میکنم که کج نشه. خب چون خیلی برام مهمه که این قسمت اوکی در بیاد. خب الان اوکی شده. حالا میام چی کار میکنم؟ میام و نخم رو وصل میکنم توی لوپ پشتی این پایه که اینجا داریم. خب به این صورت توی لوپ پشتی این پایه میام نخ رو وصل میکنم و شروع میکنم 39 تا پایه کوتاه توی لوپ پشتی میزنم. اولین پایه رو که باف زدم، این زنجیره رو زدم، پایه حساب نمیشه. دوباره قلاب وارد این پایه میشه و پایه اول رو میبافم به این ترتیب. ببینید این پایه دوم و به همین صورت 39 پایه رو میبافم. ببینید توی لوپ های پشتی دارم باف میزنم، یعنی قلاب رو وارد این پایه این شکلی وسط پایه قلاب رو وارد میکنم و 39 پایه میبافم به این ترتیب. 39مین پایه رو که بافتیم توی لوپ پشتی میایم و یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. قسمت فلپ یا لبه بافت ما به صورت رفت و برگشت بافته میشه و از رج 2 تا انتهای رج 9 باید توی هر رج 39 تا پایه ببافیم. یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. اگر مبتدی هستید و احساس میکنید که پایه ها ابتدا انتهاش براتون سخت هست، میتونید مارکر بذارید. خب از این رج قلاب رو وارد پایه کامل میکنیم دیگه، لوپ پشتی یا جلو رو درگیر نمیکنیم، 2 تا لوپ رو باید درگیر کنیم و شروع میکنم و 39 تا پایه میبافم. خب پس 8 رج از رج 2
تا انتهای رج 9 باید دونه دونه همه این پایه ها رو 39 تا ببافید. به اینجا که رسیدید زنجیره میزنید، کار برمیگردونید مجدد 39 پایه و این کار رو 8 رج انجام میدید و بعد اون قسمتی که برای قسمت دکمه ها در نظر میگیریم اون فضا رو باید ایجاد کنیم و تا انتهای رج 12 باف میزنیم و کار قسمت فلپ تموم میشه. من اینو تا انتهای رج 9 میبافم، رج 10 11 12 رو هم بهتون میگم. خب من این 9 رج رو بافتم. ببینید این رج اول بود که توی لوپای پشتی بافتیم، رج 2 3 4 5 6 7 8 9 تا. خب حالا میام توی انتهای این رج دونه زنجیره میزنم. توی این رج میخوام فضاهایی برای دکمه هاش ایجاد بکنم. خب کارو برمیگردونم و 6 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. خب این 6 تا رو که بافتم 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره رو زدم. 5 تا پایه رها میکنم. 1 2 3 4 5 و توی پایه ششم اینجا قلاب رو وارد میکنم و 17 تا پایه میبافم. ببینید 1 2 و 17 تا پایه کوتاه میبافم. مجدد 5 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 و 5 تا پایه رها میکنم و میام 2 4 6 تا پایه داریم و این 6 تا پایه رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه. خب یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و میام از همین پایه اول شروع میکنم به بافتن. 6 تا پایه‌شو میبافم. 3 4 5 و 6 و بعد توی این فضای 5 زنجیره میام 5 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید قلابو اینجوری وارد میکنم توی این فضا و 5 تا پایه میبافم. 2 3 4 و 5. خب حالا روی این 17 تا پایه 17 تا پایه میبافم اینطوری. ببینید به 5 تا زنجیره میرسم و 5 تا پایه اینجا میبافم. 3 4 و 5 و بعد در انتها 6 تا پایه داریم که این رو هم میبافم. تعداد پایه هامون مجدد شد 39 تا. خب پس ما اون فضایی که برای دکمه ها ایجاد کرده بودیم رو به این صورت پرش کردیم. حالا یه دونه رج دیگه هم باید ببافیم به این صورت که یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و 39 تا پایه میبافم. در نهایت هم نخ رو قطع میکنم و اضافه نخ رو لابلای بافت مخفی میکنم. پس برای قسمت لبه کار ما 12 رج در نهایت خواهیم داشت. خب به این صورت من این رج رو تا آخر میبافم، نخش رو قطع میکنم و لابلای این بخش ها مخفی میکنم. بعد از اینکه این قسمت رو باف زدیم حالا باید قسمت دکمش رو باف بزنیم که دکمش هم این شکلی هسته. شما میتونید دکمه معمولی بذارید ولی کل این کار همش بافت هستش و پترنش به این صورت هست. دکمه رو بعد از بافت میتونید دقیقاً سر جای خودش بدوزید یا با چسب حرارتی بچسبونید که بدوزید بهتره. خب مخصوصا اگر بچه ها میخوان استفاده کنن. خب حالا بریم دکمه رو با هم ببافیم. میایم و یه دونه ماجیک رینگ میزنیم و توی این ماجیک رینگ 8 تا پایه کوتاه میبافیم به این صورت. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب بعد از اینکه 8 تا پایه رو بافتیم میایم و شروع میکنیم رج 2 توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه میبافیم. ببینید میتونید بس بزنید، یه دونه زنجیره بزنید کار شروع کنید، یا میتونید به صورت اسپایرل بافتتون رو انجام بدید. این به خودتون بستگی داره. خب من میام و توی پایه اول که اینجاست قلابم رو وارد میکنم و 2 تا پایه توی این پایه میبافم. خب این یه دونه پایه و این هم دومین پایه. میتونید این نخ رو هم لابلای بافتتون مخفی کنید به این صورت، به این ترتیب. خب
حالا میام و توی این پایه 2 تا پایه میبافم، نخو مخفی میکنم و توی این رج 16 تا پایه خواهیم داشت. خب رج بعدی یعنی رج 3 ما بدون افزایش بافت رو میزنیم. پس رج 1 8 تا پایه، رج 2 توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه میبافیم که میشه 16 تا پایه و رج 3 بدون افزایش بافته میشه. خب رج 4 کاهشی داریم و بافتمون حالت دکمه خودش رو پیدا میکنه. خب من این رج رو ببینم چند تا بافتم. 2 4 6 8 10 12 14 و اینجا هم ببینم 16 تا پایه دارم. خب رج 3 رو بدون اینکه افزایش بدم دونه دونه توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه می بافم. پس 16 تا پایه تو رج 3. رج 4 بعد از اینکه رج 3 رو بافتم رج 4 کاهش داریم بچه ها. خب باید این 16 تا پایه رو به 8 تا پایه تبدیل کنیم. میتونیم از همون سیستم کاهشی که بهتون آموزش دادم استفاده کنیم. ببینید این دوتا با هم یکی میشه. خب بعد این دوتا با هم یکی میشه و به همین ترتیب این 4مین کاهش، این کاهش 5م، کاهش 6م، 7م و این هم آخرین کاهش. خب وقتی که کاهش ها رو تموم کردید نختون رو حدوداً 20 سانت نگه دارید. اگر بخواید بدوزید نخ رو بلندتر قطع کنید و بعد یه ذره با این الیاف پرش میکنید. خب به این صورت یه ذره دیگه. بعد از اینکه این کار کردید حالا کل این بخش رو باید با سوزن ببندید. ببینید من یه سوزن برمی دارم و فکر کنم این سوزن خوب نباشه، از این سوزن ها برمی دارم و این بافت رو کامل جمع میکنم. این دکمه رو ببینید وارد لوپ جلویی این پایه میکنم. خب بعد توی پایه بعد سوزن رو وارد لوپ جلویی پایه بعد میکنم. این ترتیب مجدد 8 مرتبه برای 8 تا پایه با این کار انجام بدید و بعد نخ رو که بکشید کل بافت جمع میشه و بعد نخ رو لابلای بافت مخفی میکنید. ببینید به این ترتیب. خب حالا نخ رو میکشم. ببینید این شکلی میشه. بعد از اینکه نخ رو کشیدید این سوزن رو از لابلای باف اینطوری در میارید. اگر خواستید کار رو بدوزید اینجا با همین سوزن دوخت مخفی میزنید خیلی تمیز سر جای خودش. اینو بذارید اول جاشو مشخص کنید و این رو بدوزید. خب من به خاطر اینکه تایم ندارم با چسب حرارتی همشو میچسبونم، ولی شما اگر بخواید بدین دست بچه‌ها بهتره که دوخته بشه که و کار تمیزتر هم در میاد. خب پس این رو به این صورت این قسمت پشت بافتمون هست. خب ببینید بچه ها من برای قسمت چشاش، مردمکش و گونه‌هاش بافت رو انجام دادم و براتون می نویسم روی تصویری توضیح خدمتتون عرض می کنم که هیچ جای سوالی نمونه. ببینید برای قسمت چشاش که از رنگ سفید بهتر استفاده کنید و ضخامت نختون حتما شبیه ضخامت بدنه باشه که سایز بندی ها درست در بیاد برای همه بخش ها. من از مکرومکتان 2 سوزنه داشتم، از همه این رنگ ها استفاده کردم. خب ببینید رج اول 8 تا پایه تو ماجیک رینگ میبافیم، رج دوم میشه 16 تا پایه دقیقاً مثل این قسمت دکمه ها. رج سوم 8 تا پایه اضافه میشه که به این صورته که یه تک پایه یک افزایش، یه تک افزایش و تعداد پایه ها 24 تا میشه. رج بعدی 8 تا پایه اضافه میشه که دستورش رو تصویر براتون می نویسم، میشه 32 تا و بعد رج بعد 40 تا پایه و بعد رج آخر هم 48 تا پایه داریم
ما توی این کانال انقدر گرد بافی انجام دادیم که خیلیاتون میگید دیگه ما بلد هستیم، برای همین من دیگه این قسمت رو ضبط نکردم. براتون روی تصویر دستورش رو مینویسم. دستور قانون گرد بافی رو توی کپشن خیلی از آموزش ها هم براتون نوشتم و به راحتی میتونید این قانون رو استفاده کنید. برای قسمت مردمک چشش توی ماجیک رینگ 6 تا پایه زدم و رج دوم رو دو تا اضافه کردم و شد 12 تا پایه. ببینید 2 4 6 8 10 12 تا پایه. خب فقط 2 رج بافتم و برای گونه هاش توی ماجیک رینگ 8 تا پایه بافتم و در نهایت 2 4 6 8 10 12 14 16 تا پایه داریم رج دوم، یعنی توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا پایه بافتم، دقیقاً مثل قسمت دکمه. خب شما میتونید اینها رو دیگه به سلیقه خودتون چیدمانش رو انجام بدین. دوست دارین قورباغه‌تون این شکلی باشه، بعد یه دونه لبخند با نخ و سوزن و ترجیحاً همین نخی که برای قسمت مردمک استفاده کردید میتونید چشاشو تا به تا بذارید. ببینید خودتون دیگه به سلیقه خودتون این رو میتونید دیزاین بکنید. من این تیکه ها رو براتون کامل توضیح دادم. برای قسمت دهنش هم که گفتم میتونید گلدوزی کنید، یعنی با نخ و سوزن دهنش رو به صورت یه هفتی اینجا بدوزید، یا دوست دارید صاف بدوزید یا دوست دارید اینجوری غمگین باشه لبخند بزنه به این صورت. این دیگه به خودتون بستگی داره. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشین. من درست کرده ای کار رو ابتدای ویدیو بهتون نشون دادم، چون همیشه اصولا اینطوریه که اگر بافتی نزده باشم ابتدای ویدیو رو آخر میگیرم. من اینو همیشه برای عروسک ها یا چیزایی که حالت آمیگورومی داره یکم میرم هی نگاش میکنم، هی باهاش صحبت میکنم ببینم که در نهایت خودم دوست دارم مودم چه شکلی اونو درست کنم. برای همین یکم باید با خودم خلوت کنم ببینم اینها رو کجا میخوام بچسبونم و به چه صورت، ولی خیلی بامزه است. من اینو میخوام برای کارهای خودم، یعنی برای خودم استفادهش بکنم، ولی شما میتونید برای بچه ها این جامدادی خیلی خوشگل رو داشته باشید. اینها رو هم برم بچسبونم و نتیجهشو که شما دیدید ابتدای آموزش. حتما بچه این کانال رو سابسکرایب کنید. خیلی دوستتون دارم، منتظر آموزش های جذاب دیگه هم باشید.